همواره به ما گفتند برای قوی شدن و رسیدن به خواسته ها باید از یک سری ابزار و امکانات استفاده کنیم و همچنین مواردی را در وجود خود پرورش دهیم تا به مطلوبمان نزدیکتر شویم. اما در این مدیتیشن برعکس معمول می‌خواهیم از رها کردن و حذف بسیاری از موارد در زندگیمان جهت قدرت گرفتن و افزایش توانایی جهت نیل به اهدافمان سخن بگوییم. پس تا آخر این ویدیو همراهمان باشید تا این تناقض روشن شود و نتیجه شیرین آن را با هم ببینیم. از آنجایی که اهداف ما به عنوان مهمترین و ضروریترین مسائل زندگیمان هستند و برای رسیدن به آن میبایست تلاش کنیم، با پرداختن به مسائل غیر مهم علاوه بر این که از انجام امور اساسی و رسیدن به اهداف زندگیمان باز میمانیم، زمان را نیز از دست میدهیم. بنابراین چون عمر ما محدود است و توانایی انجام همه امور را در این زمان محدود نداریم، باید آن را در بهترین و مهمترین امور خود صرف کنیم و از پرداختن به امور بی‌ارزش که جز تباهی و از دست دادن عمر گرانبهایمان اثری ندارد بپرهیزیم. از آنجایی که تفکر یک نوع آموزش به ضمیر ناخودآگاه است که به وسیله آن ذهن آگاهی تقویت شده و قدرت‌های روحی انسان آشکار می‌شود، با یک تفکر درست است که می‌توانیم راحت‌تر قدرت رها کردن را پیدا کنیم و امور غیر مهم را از زندگی خود خارج کنیم. حال سوالی که مطرح می‌شود این است که باید چه چیزهایی را رها کنیم؟ به نظر می‌رسد مواردی همچون افراد منفی، افکار و انرژی و رفتارهای منفی و مانند اینها که می‌توانند به شدت وقت و سرعت ما را در رسیدن به اهدافمان بگیرند، باید از زندگی ما حذف شوند و قدرت نگفتن به آنها و رها کردنشان را در خود افزایش دهیم. نتیجه و محصول انرژی‌های منفی سخت نشان دادن و محال جلوه دادن رسیدن به اهداف است. همنشینی با افراد منفی که همیشه ناامیدند و با تصمیم‌ها و اهداف ما مخالفند، یا با تمسخر و ایجاد یأس و ناامیدی ما را همچون خود از رسیدن به اهداف بزرگ و عالی مایوس می‌کنند و در نتیجه از موفقیت باز می‌دارند. همچنین افرادی که ساده‌لوح‌اند و از نظر فکری ضعیفند و زود فریب دیگران را می‌خورند و افراد حسود که حسد آنها حتی برای خودش هم زندگی آرامی نمی‌گذارد، مثال‌هایی از این افراد منفی هستند که باید آنها را از زندگی خود حذف کنیم و قدرت رها کردن آنها را داشته باشیم. طبق یک قاعده کلی، آسایش انسان در ترک چیزهای غیر مهم است و بدترین تنهایی همنشینی با آدم‌های بد است. رابرت پیو میگوید اجازه ندهید افراد با افکار منفی و سمی فضایی را در ذهن شما اجاره کنند. اجاره خانه آنها را بالا برده و آنها را از سرتان بیرون کنید. در فکر و ذهن آدمی نیروی جاذبه‌ای وجود دارد که شخص را به مسئله‌ای که درباره آن می‌اندیشد، چه مثبت و چه منفی، پیوند می‌زند. برای همین بزرگان ما را به اندیشیدن توصیه کردند، زیرا که آن هدایت کننده از گمراهی و اصلاح کننده اعمال است. پس با اندیشیدن به کارهایمان قبل از انجام و رها کردن افکار مزاحم و منفی، سرانجام کار نیکویی خواهیم داشت. جان گوردون، نویسنده و سخنران آمریکایی که الهام بخش بسیاری از خوانندگان و مخاطبان در سراسر جهان بوده است، میگوید افکار منفی میخ‌هایی هستند که زندان شکست را میسازند.
به نظر برایان تریسی ذهن شما مثل یک باغ است که تا زمانی که گل پرورش ندهید علف‌های هرز می‌رویند. برای اینکه ذهن خود را مثبت نگه دارید، افکار مثبت را جایگزین افکار منفی کنید. افراد مثبت‌اندیش دائما بر روی یافتن راه حل‌ها تمرکز می‌کنند، اما افراد منفی نگر مدام درباره مشکلات صحبت و فکر می‌کنند. از طرفی قدرت کلمات را نباید دست کم گرفت، زیرا کلمات بومرنگ‌های قدرتمندی هستند. پس باید مراقب صحبت‌هایمان در مورد خودمان و مردم باشیم و کلمات منفی را رها کنیم، زیرا عملاً نمی‌شود همزمان با ذهنی منفی زندگی مثبت داشت. طبق سخنان بودا، زندگی مانند رودخانه‌ای است که همیشه در جریان است. پس روی مسائل بیهوده تمرکز نکنید و سخت کار کنید و هوشیار باشید و از ذهن خود در برابر افکار منفی محافظت کنید. همچنین در کتاب مقدس مسیحیان آمده است: مواظب افکارت باش، زیرا زندگی انسان از افکارش شکل می‌گیرد. در آموزه‌های اسلامی هم بسیار در زمینه تفکر و عمل و رفتار صحیح صحبت شده است. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرموده است: از عقل راهنمایی بخواهید تا شما را هدایت کند و از دستور عقل سرپیچی نکنید که سرانجام پشیمان خواهید شد. امام صادق علیه السلام می‌فرمایند: تفکر انسان را به سوی خوبی‌ها و عمل به آن دعوت می‌کند. شما به وسیله فکر و اندیشه است که می‌توانید با رسیدن به مقام عبودیت نیروهای عظیمی را که در وجودتان به صورت پنهان است به فعلیت رسانده و بیدار کنید. زمانی که یک بالون به پرواز در می‌آید، برای اینکه به بالاتر صعود کند میبایست کیسه‌های شن اضافی را از بالون بیرون بیاندازند. افکار و افراد منفی هم در زندگی ما چونان کیسه‌های شنی هستند که جلوی تعالی و اوج گرفتن ما را میگیرند. پس باید آنها را از زندگی خود بیرون بیاندازیم تا بالون زندگی ما به مدار بالاتری برود و این رشد ذهنی باعث همنشینی با افراد مثبت و با فرکانس بالاتر می‌گردد و در نهایت با اوج گرفتن روح ما افکار و اشخاص منفی کوچک و کوچکتر شده تا جایی که کاملاً از زندگی ما محو می‌شوند. حال با دانستن آنچه در این ویدئو گذشت، از امروز با خود قرار بگذاریم با تفکر و تعقل انرژی‌های منفی را به وجود نازنینمان راه ندهیم. پس برای دادن انرژی مثبت به یکدیگر در کامنت بنویسید: ذهن و جانم سرشار از انرژی مثبت است، تا راحت‌تر بتوانیم افکار و افراد منفی را از زندگی خود خارج کنیم. ما هر روز در مسیر زندگی با چالش‌های بسیاری مواجه هستیم که ایمان و اعتماد به خداوند می‌تواند به ما انگیزه دهد تا با تمرکز بر روی راه حل مشکلات با انرژی بیشتری به پیش برویم و به نسخه‌ای بهتر از امروز خود تبدیل شویم. پیشنهاد می‌کنیم ویدئو بعدی ما را در خصوص اعتماد و توکل بر خداست را مشاهده فرمایید. لطفاً ما را سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید تا این ویدئو و ویدئوهای بعدی ما را از دست ندهید. بهترین ها را برایت آرزو دارم. در پناه حضرت دوست که هرچه از او میرسد نیکوست.